سلام، من سارام و به کانال یوتیوب من خوش اومدین. اینجا میخوایم با هم دیگه کتابای متنوع رو براتون توضیح بدم، یا خلاصه ازشون بگم و امیدوارم که شما دوست داشته باشین اینجا رو و بخونینشون و کمکی بهتون کرده باشه. امروز میخوام کتاب بهتون معرفی کنم، یا بهتر بگیم کتاب‌های رو معرفی کنم. این یه کتاب 3 جلدی بهتر بگیم، یا 3 داستانی که پیوسته به همن. این 3 کتاب: من پیش از تو، من پس از تو و باز هم من. این 3 کتاب اثر جوجو مویزه و آخرین جلدی که من مطالعم اومده همین باز هم منه. من این 3 جلد رو خوندم و حالا میخوام بهتون یه خلاصه دربارش بگم. اگه نظری دارین خوشحال میشم بهم بگین. جلد اولش که من پیش از توه، از اونجای شروع میشه که نقش اول دختر ما به اسم لویزا کلارک، یا به طور خلاصه بخوایم بگیم لو، شغل خودش رو از دست میده. توی یک کافی شاپی گارسون بوده و حالا اون مغازه بسته میشه و دنبال شغل. برای چی دنبال شغل میگرده؟ برای اینکه یک خانواده 5 نفره دارن. خواهرش از همسرش جدا شده و یک بچه داره و بچه با خواهرش زندگی میکنه و الان خواهرش در حال دانشگاه رفتن و ادامه تحصیله. برای همین پدرش نمیتونه به تنهایی خرج خانواده رو بده، پس لویزا هم باید همراه با پدرش کار کنه. اینجوری میشه که لویزا شروع میکنه دنبال کار گشتن. و میره یه جایی رو بهش معرفی میکنن برای پرستاری از یک فردی که فلج. اسم این فرد ویلیام، که بخوام خلاصش کنیم میشه ویله. وقتی که لویزا میره اونجا، خب ویل اول قبولش نمیکنه و خیلی رفتار خشکی داره، اما رفته آروم از اون فاز خشکی در میاد. لویزا خیلی آدم شاد و سرزنده‌ایه، برای همین این باعث میشه که روحیه ویل تقویت بشه. این وسط یک مشکل خیلی کوچیک وجود داره. ویل میخواد بره به یک کشوری تا توی اون کشور با درخواست خودش بکشنش، یعنی خودکشی نکنه، یه عده دیگه بکشنش، و اینجوری میشه که لویزا متوجه میشه. حالا لویزا سعی میکنه تا ویل رو نجات بده. انتهای داستان کتاب من پیش از تو مشخص میشه که لو میتونه موفق بشه که ویل رو نجات بده یا نه. بعد از اون نتیجهش هر چی که بشه وارد کتاب پس از تو میشیم. خب کاملا مشخصه کتاب پس از تو نشون میده که این 2 نفر با همدیگه نیستن. حالا من نمیخوام اسپویل کنم، یا از همدیگه جدا میشن و ویل زنده میمونه، یا اینکه ویل میمیره. توی این کتاب داره داستان زندگی لو بعد از ویل رو نشون میده. اینجا دیگه خب ما ویل رو نداریم. لو تصمیم میگیره که مهاجرت کنه، میره به لندن. یه مبلغی رو ویل براش میفرسته تا اون خب بر خودش خونه بگیره و یه زندگی جدید رو شروع بکنه. اخلاقی که ویل داشت و من فوق‌العاده عاشق این اخلاقش شدم این بود که همیشه لو رو تو هر موقعیتی ساپورت میکرد. یعنی مشخص نبود کجا هستش ولی همیشه اونو ساپورتش میکرد. مثلا بهش میگفت اعتماد به نفس داشته باش، تلاش کن، حد اکثر خودتو بذار، پا پس نکش، و همیشه مثل یک حامی حمایتش میکرد. و خب تو اون دورانی که لو با ویل آشنا شده بود خیلی پیشرفت کرد، خیلی تجربه زیادی به دست آورد و همینطور الان تونستش که یه زندگی جدید داشته باشه، یه زندگی جدید بسازه و خب یه خونه از خودش داشته باشه. توی این کتاب که کتاب دوم پس از تو، اتفاقاتی برای لو میفته، شامل حالا شغل جدیدشه، مکان جدیدی که داره زندگی میکنه و و و و و و شاید دیدی با یکی آشنا شد، شاید هم آشنا نشد و اینجوری پیش میره. کتاب بعدی که کتاب باز هم منه، ادامه زندگی لویزا کلارک رو داره میگه. اینکه اینجا لویزا کلارک برای دوباره پرستاری از یک خانوم، پرستاری که نه بهتر بگیم مثلا همراهی کردن یک خانوم، میره آمریکا. یک موقعیت شغلی فوق‌العاده برای لویزا کلارک. پس برای چی ردش کنه؟
قبول میکنه و میره آمریکا. توی آمریکا از یک خانم جوونی مراقبت که نه، بهتر بگیم همیشه توی کاراش همراهیش میکنه. هر جایی که میخواد بره پلنشو میریزه، برنامه‌هاشو چک میکنه، تایماشو بهش خبر میده، با هم دیگه میرن خرید، ورزش میکنن و یه سری کارهای از این قبیل که همراه همیشگیش لویزا کلارکه. اینجا بهش یک اتاق دادن، خونه خوب داشتش، غذا بهش میدادن، حقوق بهش میدادن و کلی مزایای فوق‌العاده داشت، چون تقریبا میشه گفت داشت داخل یک کاخ زندگی میکرد و خب میتونست از همه امکانات اون کاخ استفاده کنه. علاوه بر اون مثلا اگه اون خانم که براش کار میکرد میخواستش بره پیاده روی، ورزشی چیزی، پشت بندش لویزا میرفت و لویزا مجبور بود اون کارا رو انجام بده. برای همین خیلی موقعیت شغلی خوبی بود، ولی همچنان توی آمریکا مشکلات بلش نکردن و همراهش بودن. آخر این داستان لویزا یک کتابخونه رو نجات میده که داستان این کتابخونه خیلی داستان قشنگی بود، خیلی قشنگ بود. من فکر نمی‌کردم لویزا هیچ وقت این کارو بکنه، ولی این کارو میکنه و یک اسم فوق‌العاده زیبا براش انتخاب میکنه. من واقعا بهتون پیشنهاد میکنم که این کتاب بخونید اگه طرفدار رمان‌های عاشقانه هستین. 3 کتاب من، پیش از تو، من، پس از تو و باز هم من. این 3 کتاب بهتون خیلی پیشنهاد میکنم، امیدوارم بخونین، دوستش داشته باشین و منتظر نظرهای خوشگلتون این پایین هستم. سابسکرایب و لایک یادتون نشه و کلی دوستتون دارم. بای بای.